باید بره جلو، با قدرت خودش باید بره جلو، با منابع خودش باید بره جلو، با اساتید خودش باید بره جلو، با برنامه راهبردی مخصوص به خودش باید بره جلو. زمان دوره ممکنه برای من نوعی آ باشه، برای شما بی باشه. زمان جمع‌بندی برای من آ باشه، برای شما بی باشه. زمان تورخ کردن برای من آ باشه، برای شما بی باشه. بمبارون تستی برای من آ باشه، برای شما بی باشه. سری دوزی نمیشه کرد. میگن هر کسی از ظن خود شد یار من. هر کسی بر مبنای خودش باید جلو بره. لذا همون پرسشی که مطرح کردم، اگر ما تلاش بکنیم ممکنه نشه؟ من تا حالا ندیدم نشه. میدونی برای چی این حرفو میزنم؟ چون بعد کنکور مثل روز قیامت دیگه، پرده ها کنار میره و هر کی از واقعیت مطالعاتی خودش صحبت میکنه. بعد کنکور هر کسی که از جلسه میاد خودش میگه، یا میگه آقا خوندم و شد، یا میگه ای کاش بیشتر میخوندم که میشد. اصلا از این خارج نیست. خیلی جالبه، بعد از کنکور کسی نمیگه ای بابا این همه خوندم ولی نشد. اونجا میگه پیش خودش، میگه ای کاش که اینطوری میخوندم، ای کاش که اونطوری میخوندم، ای کاش که انقدر میخوندم، ای کاش اونقدر میخوندم، ای کاش اینو اینجوری میخوندم، ای کاش دوره میکردم. یا اینکه خدا رو هزار مرتبه شکر که به حرفا گوش دادم و الان اون اتفاقی که دلم میخواست برام افتاد. پس یه بار بیایم این تردیده رو کنار بذاریم، یک بار برای همیشه قطع به یقین، حرکت در راه موفقیت منتهی به مقصد خواهد شد. قطع به یقین. پس دیگه از من این سؤال رو نپرسید آقا واقعا میشه؟ آره، چون شده برای طیف های مختلف بچه ها با هر میزان از سطح یادگیری شده. درست شد؟ پس این تردیده رو بریز دور. حالا ما الان در ماهی هستیم که قبلا هم گفتم خیلی مهمه، اسفند خیلی مهمه، چون به نوعی آخرین جاییه که بچه ها میتونن فرصتش رو دارن که کمکاری های خودشون رو جبران کنن. بذار خود اصلا جلوترش رو بگم، آخرین تایمیه که بچه ها میتونن از نو شروع بکنن. زیبا نیست؟ اصلا چه چیزی واقعا زیباتر از امیده؟ چه چیزی جذابتر از زنده شدن امیده؟ ماه دوازدهم سال آخرین فرصت برای شروعه. چقدر پارادوکس زیبایی، پایان سال بشه نقطه شروع. خیلی زیباه، خیلی زیباه، چون آدم ها ناخودآگاه فکر میکنن، یعنی آدم ها که نه، بچه ها برای کنکور فکر میکنن به واسطه روزهایی که رفته شانس برای دوباره از نوع شروع کردن نیست. ولی فارغ از این که خیلی از بچه ها بودن که پارسال از همین تایم شروع کردن و تونستن قبولی های جذاب بیارن. ببین وقتی میگیم قبولی های جذاب، معنیش نیستش که شما از الان شروع کنی میتونی یک بیاری، اما میتونی پزشکی قبول بشی، این یعنی جذابیت. معنیش نیستش که شما میتونی رتبه 10 بشه، اما میتونی تربیت معلم قبول بشی، این یعنی جذابیت.
معنیش نیستش که شما میتونی رتبت مثلا 100 بشه، ولی میتونی آیتی قبول بشی، این یعنی جذابیت. میتونی حقوق قبول بشی، این یعنی جذابیت. یعنی